به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. خیلی وقتا توی زندگی ما توی موقعیت‌ها و شرایط‌های خاصی از زندگی قرار گرفتیم که خودمون نفهمیدیم چرا اون لحظه داریم اذیت میشیم از دیدگاه آدم‌ها، اذیت میشیم از نوع رفتار آدم‌ها، اذیت میشیم از این که حتی این جسم خودمون رو داریم همراهی میکنیم. گاهی وقتا سردرگم میشیم و نگران میشیم که اصلا نکنه این زندگی قراره به صورت یک نواخت پیش بره. و توی یک چنین شرایطی وقتی که درگیر چنین احساسهایی میشیم نمیدونیم که دلیل اصلی این احساسات درونمون چیه؟ چی داره پیش میاد؟ چرا اصلا به این نقطه رسیدیم؟ چرا اصلا اینقدر داریم درد میکشیم؟ چرا باور نداریم خودمونو؟ چرا عزت نفس نداریم؟ چرا اعتماد به نفس نداریم؟ اولین اتفاقی که توی زندگی همه ماها افتاده از بدو تولدمون برمیگرده به نوع رفتار خانواده، نوع برخورد، نوع گفتار خانواده، نوع کلام خانواده. و همه ماها میدونیم زمانی که توی زندگی اون لحظه‌ای که به عنوان یک کودک به ما نگاه میکردن و یک سری بکن نکنهایی رو برای ما داشتن، یک سری مسیرها رو برای ما مشخص کردن، یک سری خطوط رو برای ما کشیدن و گفتن تو باید از این مسیر بری. یه جاهایی اگر یه مسیری رو میخواستیم بریم جلومون رو گرفتن، یه جاهایی سرزنش شدی، یه جاهایی اخم کردن به همون، یه جاهایی یک سری برچسب ها به همون زدن و تمام اینا دلیلش چی بود؟ تمام اینا دلیلش یکی این بود که یه عده از افراد ناخودآگاه و سهواً از روی ندونستن این رفتارها رو با ما داشتن که برمیگرده به خانواده ما. یک سری افراد تعمدن این رفتارها رو داشتن که برمیگرده به جامعه یا یک سری القاهای ذهنی که تحت تاثیر جامعه به ماها داده شده برای اینکه ماها برنامه‌ریزی ذهنمون که در رابطه با همین کدگذاری و برنامه‌ریزی شدن ذهن ما من ویدیو به اشتراک گذاشتم، باز هم به اشتراک میذارم داخل کانال ایان اسرار جهان هستی. ویدیو رو تگ میکنم، دوست داشتید ببینید، ویدیوی ارزشمندیه. و بعد این صحبت‌ها، رفتارها، گفتارها، حرفایی که به همون زدن، برخوردهایی که با همون داشتن باعث شده که یک خلأ بزرگ درون ما ایجاد بشه. عزت نفست میاد پایین، اعتماد به نفست میاد پایین. یه جا یکی بهت میرسه برمیگرده میگه مثلا به عنوان مثال تو زشتی، رنگ پوستت قشنگ نیست، قدت فلانه، اندامت فلانه. چرا زمانی که یکی یه چنین حرفی رو به شما میزنه باید بپذیرید؟ چرا اصلا باید توجه کنید؟ کسی که میاد این حرف رو به شما میزنه داره از دیدگاه خودش، از نگاه خودش، از برنامه‌ای که به ذهنش دادن این حرف رو بهتون میزنه. برای اون تعریف کردن که مثلا کسی که وزنش کم باشه خیلی زشته، کسی که لاغر باشه زشته، کسی که نمیدونم چاق باشه زشته، کسی که چشش ریز باشه زشته، کسی که یه لب باریک داشته باشه زشته. اینا مثاله ها، نه اینکه بگم الان اینا هست، نه الان میدونیم خیلی چیزا ممکنه متفاوت، همش مثاله. و گفتم توی یکی از ویدیوها، گفتم یه روزی میگفتن که این لبایی که اصلا لب معلوم نبود، اصلا انگار لب نداشت شخص، وای چه لب کوچولوی خوشگلی داره، دهنش اصلا باز نمیشه، وای چه دهن کوچولویی داره، چقدر خوشگله. پرستو گلستانی عزیز و به نظر من واقعا بانوی زیبایی هست. اون موقع اصلا میگفتم وقتی ویدیو داشتیم میدیدیم، فیلمش رو میدیدیم، نمیدونم بگم توی فیلم پدر سالار بود یادم نیست دقیقا، میدیدیم اصلا میگفتم وای چقدر لب کوچولویی داره، چقدر خوشگله، چقدر فلانه. الان برعکس شده، الان دارم میگم وای لبای درشت، برید پروتز کنید، نمیدونم اینجور کنید، وای نمیدونم گونه هایی که اینجوری اومده بالا، این قسمت رو دیگه حالا جدیدن که دارن اینجوری میدنش تو.
و خیلی حالا کار دیگه که اصلا نمیخوام در موردشون صحبت کنم. نمیگم درست یا غلط، اصلا این در موردش الان نمیخوام بحث کنم. اما یک چیز دیگر میخوام بهتون بگم. هر کسی بنا به تعریف ذهنش میاد به شما یه چیزی رو میگه. پس بهترین کار اینه که زمانی که یک چنین رفتاری با شما میشه فاصله بگیرید و اون لحظه فقط یه لبخند بزنید و باور داشته باشید که شما زیبایی خودتون رو دارید. قشنگی خودتون رو دارید. اینجا یه سوال، دقیقاً من الان ساعت 8 شبه که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم و امروز ویدئوی مربوط به تاثیرات آپدیت های ماهیانه و انرژی زمین روی شعله‌های دوقلو ساعت 7 روی کانال رفت. یه لحظه قبل از اینکه من بخوام ویدیو رو ضبط کنم یک کامنت از یک دوست عزیز دیدم که رویا جون در رابطه با آرایش کردن و اینکه من دلم میخواد آرایش کنم، اما گاهی وقتا اصلا احساس میکنم آرایش کردن یعنی که خودتو دوست نداشته باشی و تو رو از مسیر خارج میکنه یا غیره. در مورد این یه ویدیو آماده کنید. قول بهتون میدم یه ویدیو آماده کنم، اما اینجا به صورت یک دکه کوتاه من فقط صحبت میکنم. منم آرایش میکنم، اما اگر آرایش میکنم دلیل بر این نیست که خودم رو دوست ندارم. نه، آرایش میکنم که یک زیبایی به زیبایی من اضافه شه. و 2، زمانی که آرایش میکنی برای دل خودت، برای لذت بردن از خودت، عالیه. از اون مرحله، از اون مسیر جفتای روحی دور که نمیشه هیچی، تازه قدرتمندتر داری میری جلو. چرا؟ چون ما داریم میگیم عشق بی قید و شرط به خودت. و من رک بهتون بگم، اگر دیدید مثلا خب بعضی از خانمای عزیز توی خونه نه میکاپ میکنن، اصلا به خودشون نمیرسن، اما به محض اینکه میخوان برن تو خیابون یا به محض اینکه مجلس عروسی چیزی میخوان برن به خودشون میرسن، به خودشون آرایش میکنن. اون یعنی من زمانی خودم رو آراسته میکنم، زمانی از اکسسوریام استفاده میکنم که میخوام توی جمع قرار بگیرم و میخوام زیبایی هامو به دیگران هم نشون بدم. من نمیگم هیچ عیبی داره، هیچ ایرادی من نمیگم، اصلا نداره. اصلا ما انسان‌ها زیبا بودن رو دوست داریم، چون اصلا زیبا بودن جزئی از خداست. خدا هم زیباست. خدا تمام این زیبایی‌ها رو آفریده، خالق زیبایی هاست، پس دوست داره. ولی وقتی که برای دیگران و به خاطر دل دیگران این کارو میکنم، اونجاست که از مسیر من خارج میشم و اونجاست که دارم همون برچسب رو میزنم که من خودم رو دوست ندارم. ولی وقتی که انقدر خودم رو دوست دارم، انقدر عاشق خودم هستم که میگم من آرایش میکنم، لذت میبرم، صبح که از خواب بیدار میشم به خودم میرسم، به پوستم میرسم، نمیدونم به سلامت پوستم میرسم، ورزش میکنم، میرقصم، هر چیزی که باعث میشه ارتعاش وجودم رو بالا ببره همون کار رو انجام میدم. هر کار مثبتی که ارتعاش وجودت رو بالا میبره همون کار رو انجام بده. اکسسوریتو بنداز، آرایش کن، موهاتو درست کن، برای خودت به خودت برس، برای خودت وقت بذار، قشنگترین لباستو توی خونه بپوش. اینا رو میخوایم بذاریم برای کی؟ برای کی؟ برای چی؟ اینا برای توه. اینا مال توه، حق توه. پس اینو یادت باشه، زمانی که تو به خودت بها میدی، به خودت ارزش میدی، توی مسیر رشدی. و حالا برگردم روی بحث باور که این مسئله به بحث باور هم خب کاملا ربط داره. تو وقتی که خودتو دوست داری، به خودت اهمیت میدی، غذای خوب میخوری، غذای سالم میخوری، نمیدونم به صورتت میرسی، آرایش میکنی، شیک میگردی، قشنگ میگردی. یکی ممکنه الان موقعیت نداشته باشه لباس زیادی بخره، مثلا چند دست لباس داشته باشه، اما به تمیزی همون لباسش میرسه، به پاکیزگی کفشش میرسه، به نوع گفتارش، به روحش، به سلامت روحش، به سلامت درونش، به سلامت جسمش اهمیت میده. این تاثیر داره روی باور شما. اعتماد به نفستو میبره بالا، عزت نفستو میبره بالا و خیلی تاثیر داره. پس اینو تا اینجا داشته باشید. و مسئله‌ای که گفتم، خانواده، جامعه،
هر القایی که به شما دادم بریزید دور. اونا گفتن تو معجزه خدایی، تو آفریده خدایی، تو عشق خدایی. پس چرا باید اجازه بدید دیگران توی مسیر تو دخالت کنن؟ چرا باید اجازه بدید دیگران برای تو خط و مسیر مشخص کنن؟ من یه روز دخترم ازم پرسید مامان چه رشته‌ای برم؟ چی انتخاب کنم؟ هنرستان میخواست انتخاب کنه. گفتم مامان ببین چی دوست داری؟ طراحی رو دوست می‌داشتم، خیلی علاقه داره، یه سری صفحه‌ها رو مثلا میره می‌بینی. گفتم احساس می‌کنم اینو دوست داری. گفت به نظرت برم؟ گفتم یه چیزی رو برو که باهاش حالت خوبه. چون زمانی که شغلی رو انتخاب می‌کنی که با عشق توی اون شغل میمونی، تو توی اون شغل رشد می‌کنی، موفق میشی و به اوج میرسی. همینه. پس وقتی که تو خودتو باور داری، وقتی که برای احساس خودت ارزش قائلی، میبینی دلت چی رو دوست داره و اون چیزی رو که انتخاب میکنی علاوه بر اینکه نتایج مثبتش مال خودته، حالا به دیگران هم میرسه، برای دیگران هم مؤثره، اون موقع است که تو عزت نفست بالا میره. وقتی که به حرف دیگران که میان یه حرفی رو به تو میزنن که باعث میشه سطح ارتعاش و فرکانس تو بیاد پایین، بی توجه بشی، اون موقع است که باور تو زیاد میشه. اما زمانی که اهمیت میدی به حرف دیگران، به رفتار دیگران با خودت، اینکه یکی یه دفعه تو رو ترک میکنه و تو پیش خودت میگی منو ترک کرد، حتما من ایراد داشتم. نه، اگه یه جا اشتباه کردی، خب تاریکی وجودت بوده، بپذیرش و بعد سعی کن درستش کنی. مثلا نمیگم آدم اشتباهی میکنه باید تکرارش کنه، اصلا ما داریم تو مسیر رشد و آگاهی قدم برمیداریم، مدعی هستیم در مسیر جفتای روحی هم هستیم یه تعدادمون. پس تو مسیر خودشناسی، آگاهی، بیداری و رشد عقلی، رشد فکری، رشد روحی داریم میریم جلو. و اولین چیزی که مد نظرمونه اینه که نه دیگران رو پل کنیم، پا بزنیم رو گردن دیگران برای رشد خودمون و نه به دیگران آسیب برسونیم به خاطر رسیدن به خواسته های خودمون. چون میدونیم کسایی که این کارو میکنن انرژی های سمی دارن، اصلا یک سری خلاها دارن که درمانش نکردن. و برگردیم به همون بحث رابطمون. وقتی تو ترک شدی، اگر خب ایرادی بوده رفعش میکنی، اما قرار نیست عیب رو خودت بذاری. زمانی که دیگه به این نتیجه رسیدی که حالا این مسئله تموم شد، من ارزشمندم. چرا مثلا بعضی وقتا دیدیم میگیم خدایا چرا این همه آدم بد، چرا ورشون نمیداری، چرا حذفشون نمی کنی؟ دیدیم بعضی وقتا شاکی میشی؟ میدونید چرا؟ چون همه ما انگار بچه هاشی. اونی که اشتباه میکنه بهش فرصت میده، میگه من به تو فرصت میدم. پس اگر این فرصت رو بارها و بارها خدا داره به ما میده برای رشدمون، برای به اوج رسیدنمون، وقتی که توی موقعیت‌ها و شرایط مختلفی از زندگی آسیب میبینیم، باید بلند شیم. چیزی رو میخوای توی زندگیت، میخوای به اون باوره برسی، سطح باورت نسبت به خودت بالا بره، چیزی از این زندگی میخوای، باید بلند شی. مسیری رو انتخاب کردی برای رسیدن به اهدافت، نرسیدی، شکست خوردی، باز تلاش کن. شکست خوردی، باز تلاش کن. یه تایمی توی یک موقعیت کاری یه اتفاقی برای من افتاد که خیلی گریه میکردم، اما برگشتم گفتم خیر توی این اتفاقه، این یه چیزی بوده میخواد یه مسیری رو به من بده و من نمیبازم خودمو، من ازش خودمو بالا میکشم، اینو میکنم پل برای خودم. این شکست پله برای ترقی منه. اینجوری بهش نگاه کنید. اگر یه وقت توی یه موقعیت و شرایطی تو زندگیت قرار گرفتی، رابطت به هم خورده و توی اون رابطه صد خودتو گذاشتی، هر کاری که از دستت بر اومده برای اون رابطه انجام دادی، قرار نیست پیش خودت فکر کنی که خب نه دیگه قرار رابطه های بعدی منم خراب شه.
نه. اصلاً یکی از چیزهای دیگه‌ای که توی زندگیت برات پیش میاد، اتفاق میفته، اینی که دقیقاً زمانی که میری سمت خدا، ازش مسیر میخوای، ازش کمک میخوای و توی اون مسیر داری قدم برمیداری برای رسیدن به خواستت. مثلا میخوای یه رابطت شکست خورده. یه مثال از خودم میزنم. یک رابطه رو از دست دادم. حالا بحث ما که اصلا بحث مثلا جفتای روحی هم هست. اما یه چیز دیگر رو میخوام بهتون بگم. رابطه رو از دست دادی و توی یه تایمی میگی که خدایا همه چیز رو به تو سپردم، تو کمکم کن. وقتی که توی مسیر رشدت داری میری جلو، زمانی که تصمیم میگیری توی این مسیر مثلا بمونی، امتحان میشی. امتحانای عجیب. انگار یه دفعه از در و دیوار آدم میاد سمتت، میخواد بیاد وارد زندگیت بشه و اون امتحانه. بعدم حتی اگر یا مثلا یه جا تصمیم میگیری رابطه رو شروع کنی، هی اون رابطه احساس میکنین قرار نیست اتفاق بیفته. این هم امتحانه. دیدین بعضی از شماها گاهی وقتا به این نقطه و درجه میرسید که مثلا یه دفعه میگید انگار طلسم شدم. اصلا انگار یه کاری کردن که هیچکی وارد رابطه من نشه. اینم امتحانه. دقیقاً دیدید توی اوج تاریکی نور درخشش خودشو نشون میده. اگر توی یک غاری از تنهایی، توی درد، توی تاریکی گیر کردی، برو جلو، نترس. تهش نوره. قولش با من. اگر مسیری رو داری میری و احساس میکنی یک سری سنگ ها داره جلوی پای تو انداخته میشه و تو میگی خب من که خدایا، من که به تو پناه آوردم، من که خودم رو باور دارم، من که دارم تلاش میکنم، من که هر کاری میکنم، اینا چیه داری جلوی پای من میندازی؟ خسته شدم. میخواد ببینه واقعا بهش اعتماد داری. میخواد ببینه واقعا شک و ترسات از بین رفتن. غالباً بهت یا اینکه نه مغلوب میشن. ایمانت قدرت بیشتری داره یا شک و ترسات و نگرانیات؟ پس برو جلو. ما ترس توی دلمون خیلی انداختن ها. مورد دیگه همون افراد جامعه، همون آدما، خیلی ها، همون خانواده، هر کی یه وقتایی هر کاری میخواستیم بکنیم یه ترسی انداختن توی جون ما. نمیشه، نکنه فلان شه، نمیتونی، از پسش بر نمیای. تو یه زن تنهایی، تو یه مرد تنهایی. وای اگر بچه‌تو تنها بذاری چی میشه؟ بچه‌تو تنها بفرستی چی میشه؟ و خیلی چیزهای دیگه. اینا بابا، اینا افکار اوناست. اینا مال اوناست. مال تو نیست. نده برنامه بهت بدن. نذار روحتو در اختیار آدما که برنامه بهش بدن. خودت تصمیم بگیر. ببین قلبت چی میگه. یه دونه ویدیو من توی اینستا گذاشتم، یه دونه ریلز گذاشتم، تست شهود. بالغ بر 11,000 تا فکر کنم، 10,000 خورده کامنت خورده. باورتون نمیشه. خب اکثرا گفتم تست شهودو. حالا اگر نمیدونم بشه تگ کنم یا نه، توی کانال ایان اسرار جهان هستی هم گذاشتمش همین تست. مال کانال ایان رو تگش میکنم. و بعضیا نوشتن خب رویا این یعنی چی اصلا؟ حالا تهش یعنی چی؟ یعنی که تو به قلبت گوش کردی. یعنی که اون لحظه تردید نکردی. اون چیزی که دلت گفت، قلبت گفت، به اون گوش کردی. پس یه وقتایی یکی میاد میگه تو فلانی، تو بی ارسه ای، تو دیگه رابطه خوب رو نمیتونی تجربه کنی. آدما بدن، مردا بدن، زنا بدن. آدم خوب زیاد دیگه نیست، خیلی کمه. مگه نمیگی من خوبم؟ مگه من نمیگم من خوبم؟ تو هم میگی من خوبم، 10 تای دیگه هم میگن من خوبم. خب این خوبا باید توی مسیر هم بیان.
دنیای فراوانی، به حرف آدما گوش نکنید. هر جا که احساس کردی جلوی دلت، جلوی قلبت، جلوی خواستت رو دارن میگیرن، توجه نکن. چشتو ببند و رد شو. به دلت گوش کن. تو قرار حالت خوب بشه. پس این ترس، این نگرانی، این شکی که از جانب دیگران هست باید جلوش وایسی. بذارید یه چیز دیگر رو هم بهتون بگم. موضوع بعدی. دیدین مثلا میگن فلانی ذاتاً بده، ذاتش به پدر و مادرش رفته. آره باباشم اینجوری، بینم ذاتش مثلا باباشه. خب ببین خودش که اول که یه القای ذهنیه. اصلا از این مسئله بگذاریم. مسئله دیگه، ما میتونیم تغییر بدیم. توی کتاب دکتر جو دیسپنزا، من یه قسمت از کتابو که داشتم میخوندم، دقیقاً دکتر جو دیسپنزا اومد ثابت کرد که مثلا بیماری که میگن ارثیه و از نسل به نسل رسیده مثلا بهشون، میشه جلوشو گرفت، میشه تغییرش داد. برای چیه مدام من دارم تاکید میکنم میگم لطفاً کتاب ماورای طبیعی شدن رو بخونید. ویدیوهاشو هم که خودم دارم براتون به اشتراک میذارم. عزیزایی که حوصله ندارن بشینن کتاب بخونن، ویدیوش تا فصل 11 بود داخل همین کانال رویا تاروخ به اشتراک گذاشته شد. از 11 به بعد داخل کانال یا اسرار جهان هستی، چون دیگه موضوعها جدا شد، اونجا به اشتراک گذاشته شد. و دقیقاً دکتر جو دیسپنزا ثابت کرد هر چیزی رو ما میتونیم تغییر بدیم. پس توجه نکن. حتی اگه یه جا احساس کردی یک سری از خصلت‌ها و خلق و خوهای تو شبیه مثلا پدرت یا مادرت، میتونی تغییرش بدی. برو جلوی آینه بگو من هدف دارم، من برنامه دارم، من رسالت دارم. ببینید چیز دیگه ای که حالا باید تا یادم نرفته حتما بگم، موضوع بعدی. عزیزای دل، تمام ما بلا استثنا با هدف آفریده شدیم. با هر شکلی، با هر موقعیتی، هممون با هدف آفریده شدیم. یکی از مسیرش خارج میشه، انقدر درگیر روزمرگی و تکرار زندگی گذشته و نگرانی ها و ترس هاش میشه که اصلا این مسیر رو کامل نمیکنه، به تکامل نمیرسه و زندگی بعدی رو باید تجربه کنه. اما یکی دیگه آگاه میشه. پس حالا که ما توی عصر آگاهی هستیم، آگاه شیم دیگه، رشد کنیم. همه ما هدف داریم، همه ما معجزه خداییم، همه ما یه رسالتی به دوش داریم. هر کسی یه کاری باید انجام بده توی این دنیا. هر کسی باید یه مسیری رو انتخاب کنه و تا زمانی که ما به هدفمون نرسیدیم، یعنی این که خودمون رو باور نداریم. و اگر میخوایم به این باوره برسیم، جمع میکنم تمام صحبتامو. توجه به حرف دیگران نکنید. به قضاوت دیگران اهمیت ندید و همه اینا رو خودتونم داشته باشید درون خودتون. یعنی خودتونم نسبت به دیگران همین باشید. پاکسازی کنید ذهنتون رو، روحتون رو از هر آنچه القای ذهنی منفیه، از ترس‌ها، شک‌ها، ناامیدی‌ها. اینو باور داشته باشید که شما معجزه خدایید. شما زیبایید. شما ارزشمندید. ممکنه 2 نفر مثلا به عنوان مثال بیان به من بگن یه دفعه مثلا آره رویا، نمیدونم تو مثلا زشتی، رویا تو فلانی، رویا تو اینجوری، رویا مثلا صدا تو دوست نداریم. یا یکی حالا برعکس، رویا تو چقدر زیبایی، رویا تو چقدر صدات قشنگی، رویا تو فلانی. خب اون تحسینه که اصلا به دل میشینه، چون از عشق نوره و نور نوری بیشتر میده. اما مثلا زمانی که یکی هم بگی رویا تو فلانی، اصلا من خوشم نمیاد، اصلا من ویدیوهاتو دوست ندارم، اصلا این ویدیوهات اینجا اصلا فلان، یا مثلا خیلی چیزا دیگه، خوشبختانه پیشم نیومده ها. اینقدر همتون خوبید، چون همتون درونتون پر از نور و عشقه و خیلی دوستتون دارم.
یعنی از همتون فقط عشق دیدم و برای همین باورتون نمیشه زمانی که میخوام دعا کنم یکی از کارهایی که انجام میدم خدایا تمام کسایی که توی این مسیر کنار منن، همراهای من، حالا کانال یوتیوبه، کسایی که دارن از ویدیوهام استفاده میکنن که میدونم اینا ازت مسیر میخوان، خدایا به همشون بهترین مسیرها رو بده، در مسیر عشق و آگاهی کمکشون کن و به منم کمک کن که بتونم توی این مسیر کمک کوچیکی باشم. و اینو گفتم اگر کسی هم اومد بهتون حرفی زد، من اینم، خودم رو دوست دارم، به نظر من خیلی خوشگلم، به نظر من مثلا خیلی خوش اندامم، به نظر من مثلا چشمای قشنگی دارم، من لذت میبرم اینجور باشم، من لذت میبرم اونجور باشم و مدام اینو بگو، مدام اینو برای خودت تکرار کن، من زیبام. جلو آینه میری چشمک به خودت بزن چطوری خوشگله، دورت بگردم که تو انقدر خوشگلی. بعضی وقتا صبح که از خواب بیدار میشم توی آینه یه لحظه دارم رد میشم یه نگاه به خودم میکنم، تازه از خواب بیدار شدم و یه دفعه یه نگاه میگم خیلی دوست دارم، تو خیلی قوی هستی، من عاشقتم، تو عشق خدایی. وقتی تو عشق خدایی چرا من عاشقت نباشم؟ عاشقتم، دوست دارم. این کارا رو بکنید، این کارا رو بکنید، قدر خودتون رو بدونید، برای خودتون ارزش قائل باشید. و باز هم در این خصوص ویدیو آماده میکنم حالا در رابطه با عزت نفس، در رابطه با بالا بردن اعتماد به نفس، در رابطه با همه اینا ویدیو آماده میکنم. اگر ویدیویی هم شما باز دلتون میخواد که آماده کنم، حتما برام بنویسید تا در مورد اون موضوعی هم که میخواید من ویدیو آماده کنم و باهاتون به اشتراک بذارم. عزیزای دلم، ماه کامله، امروز 15 دسامبره. یه دست بذارید رو قلبتون یه دعا کنید. ماه کامله، انرژی بالاست. خدایا، خدای مهربونم، عشقم، یارم، مونسم، بهترین همراهم، حامی و نگهبان زندگی، خیلی دوست دارم. خدایا عاشقتم، خدایا به تمام مردم دنیا کمک کن. ما نادونیم، ما ناآگاهیم، تو نور رو به قلبمون جاری کن، تو هدایتمون کن، آگاهمون کن، کمکمون کن، دستمون رو بگیر، همیشه گرفتی بازم بگیر. خدایا برای تک تک دوستانمون، عزیزانمون بهترین ها رو رقم بزن. کمک کن که همه در مسیر عشق و آگاهی، در مسیر صلح، بیداری، خودشناسی قدم برداریم. همیشه بودی کنارمون، بیشتر از قبل باش. و خدایا برای هر کسی که داره این ویدیو رو میبینه، با بند وجودم از صمیم قلب آرزو میکنم که توی همین ماه، توی همین سال 2024 به آرزوش برسه، به عشقش برسه، مسیر پیدا کنه. و اگر کسی هم تأخیر توی رسیدن به خواستش پیش اومد، خیری درش هست، چون خودمون رو سپردیم به تو، پس مطمئنیم که عالی ترین و بهترین ها رو به همون میدی. خیلی دوست داریم خدا و من هم خیلی دوستتون دارم. نظری داشتی، هر احساسی که داشتی برام بنویس. یا حق، خدا نگهدار.